تشکر زیاد دوستان عزیز در اجرای برابان برای شاهین جون یک تا خرسگی بلندترین شما زنده باشد. تشکر زیاد عزیزان. زیل سرود به انسان الهام تازه میبخشد. میگویند سرودهایی که خود غفران شیرالی برای خوشبختی عروس و داماد برای خرسندی همه شما میسروید. من فکر میکنم که طبیعی همه شما رو بازم بولیده و بولیده‌تر میگرداند. دوستان عزیز میهمانان عالی قدر باری دیگر همه شما را خوش آمدید میگویم. نوری دیده تاج بر سر و هر دو این گلی نوشکفته بهار عروس و داماد قدردان هر دو شما را شخصا از نام یک انسان بزرگ تبریک میکنم. کامران جان از نام یک انسان بزرگ من هر دو شما را تبریک و مبارکبازی میگم. از جای برمیخیزیم زیرا که از زبان یک انسانی که حافظی شناخته است، حافظی که صدایش مثل بلبل است، فرخ فضلی‌دین انسانی بزرگ. از زبان یلمین برادر عزیز و مهربانی ما من هر دوی گلی نوشکفته با را تبریک و مبارکبازی میگم. زندگی هر دوی شمایان شیرین‌تر و اصل باشد. خداوندی بزرگ میکند که دوی ما در بالای سری دوی شمایان خورشید جهان یعنی آفتاب نورپوشی کرده باشد. از زبان فرخ جانکو من گفتنی هستم که عزیزان عقل را ویران کند عشق،
بسوزد سینه را بریان کند عشق. عزیزان عشق بازی کار شیر است، نه هر یک کودک نادان کند عشق. بیاید این لحظه روی صحنه به دعوت بکنیم دوستان عزیز. این لحظه نوبت به طرف عروسیان میشود. سخن تبریکاتی با برادران عروسی نازنین مختار جان و جان را روی صحنه به دعوت کرده باشیم. یک خرسک بلندترین طرف عروسیان، خرسک مزهش نیست، خرسک بیپول است. بلندترین خرسک های شمایان بایری خودی برادران عزیز و مهربان مختار جان و غیرت جان روی صحنه به دعوت بکنیم. برامد ما آن نفران را انتظار هستیم تا که در حق خوشبختی عروس و داماد حرفی گفته باشند. عاشقی این عاشقی چه دردی سختی بوده است. عاشقی این عاشقی چه دردی سختی بوده است. هر کسی که عاشق است بیماری بختی بوده است. برامد تشکر زیادی داشته. سخن تبریکاتی با خودی شمایان. برامد Assalomu alaykum mehmonlar. شما را به اینجا خوش آمدید میگویم و با خواهرم امیده و داماد این شب کامران را و این روز عهد نکاحشان از خداوند بزرگ صحت سلامتی عمری دراز خوشبختی میخواهم. همیشه سلامت باشید. رحمت بدید. سلام جامعگان بزم جمشیدی شهر. اجازه فرمایید من از نام خدا، از نام اهل آیلمون، از نام برادرم بابا مراد، از نام انگمون سیاره و از نام دخترچه عزیزش سمیه، خواهرم امیده و پوچامون قربان جان را به این چنین روزی سعیدشان تبریک گفته به اینها همه خوشی های زندگی را از درگاه خداوند تمنا میکنیم. همیشه خوشبخت باشید. کاری دوستان یک خرسک بلندترین همه شما برای برادران عزیز و مهربان. دوستان عزیز من تنها یک سو گفتنی هستم که از همه برای انسان شخصی نزدیکترین هم با دختر و هم با دادر این برادر است میگن. امروز دوستان عزیز در این روز خرسندی هر دوی گلی نوشگفته بهار برادران قدردان، برادران مهربان، برادران دلسوز عروس نازنین یک تحفه قیمتترین، تحفه بهترین، تحفه ارزنده را در اینجا در زیر خرسک‌های همه شمایان سپریده باشند. کنی خرسک مرمت تحفه را سپریده باشند. کنی در زیر خرسک‌ها دوستان عزیز خرسک‌های بلندترین تحفه بهترین نگین است، انگشترین است، سپریده باشند برای خوشبختی عروس و داماد. بهترین روز است، بهترین لحظه ها است، بهترین دقیقه های فراموش نشونده است. دوستان عزیز و مهربان بار دیگر همه شما هم خوش آمدید میگویم. عزیزان دل در این هوای گرم طبع همگان چخیل است. خوب است اگر که خوب باشد کنی خرسک‌های بلندترین همه شما یا دوستان عزیز زنده باشد. تشکر زیاد. این لحظه باشد بیاید بازم روی صحنه به دعوت بکنیم ینگا جان عزیز و مهربان عروس نازنین معظمه اما جانشان رعناخان را روی صحنه به دعوت کرده باشیم. کنی خرسک‌های بلندترین همه شمایان یک شب رنجی که مادر کشید با دو جهانش نتوان برکشید. مادر چراغ خاندان، مادر مشعل بر سری گوری شهیدان. مادر برود ینگا جانی عزیز و مهربان و بازم امه شیرین سخن عروسی نازنین معظمه خان و رعنا خان را روی صحنه به دعوت کرده باشیم. کمی زودتر و نزدیماً تو که در حق خوشبختی عروس داماد حرفی گفته باشیم. مرحبا. اول طرف عروسیان یک خرسک بلندترین همه شمایان بین همین شخصان حلیم و خانتون. مرحبا. تشکر. Дорогая сестра Умеда и уважаемый зять Камрон, от имени всех отсутствующих здесь, в этом зале, поздравляю вас с этим очень знаменательным днем. Желаем вам большой любви и очень крепкой семьи. Поздравляем! Умеда, خواهرم زنهار دلی یاری عزیزت را میازار. اگر یک ذره قدر شوهر بدانی
را به جای مادر زی مادر هیچ پسر را بدی نیست زی خشتامن هیچ کلین را ضرر نیست به وقتی کار خانه دست او گیر مشو هرگز مغمبیر اول و السلام علیکم مهمانان عزیز لطفاً اجازت فرمایید من خواهری عزیز مهربانم خواهری یک و یگانم امیده خان و برادر عزیز مهربانم کامران جان را که به این روز سعیدشان از تخت دل خواهریم تبریک میگویم برایتان از درگاه یزدان پاک دلی بیغم تنی بیدرد چشم بینم را خواهانم بگذار چه آرزوهای داشته باشید با آرزوتان برسیدتان امیده خواهرم من شما را از نام برادرتان که با مراد شما را به نهایت دوست می‌دارم با سبب‌های گوناگون در این بزم خرسندی شما اشتراک کردنتان از نام آن کس تبریک میگم از نام ینگتان سیاره جنجه دسترویتتان سمیه و از نام جمشید جان شهلا زلفیه مریم تبریک میگویم کامران جان دادر عزیز من تو را از نام اهل عائله‌مان از نام پدر و مادرم برادرانم محمود جان و مراد جان خواهرم ساجده ما تبریک میگویم بگذار خوشبخت باشید خوشبخت شوید همیشه خوشبخت شوید با نام و نکو ستاره بخش شوید خورشید صفت آبسا جهانگیر شوید 100 ساله شوید بعد از آن پیر شوید رحمت بید کپتان ما شخصا از نام بابا مراد نیز تبریک و مبارکبادی میگیم هر دوی گل نوشگفته با اون زندگی شما بسی شیرین در و اصل باشد همین قدر سخنرانان بودند و از جانب عروسیان کامران جان از طرف عروسی نازنینت همین قدر سخنرانان بودند و زچه من برندگی و دعوت کردی برادری عزیز و مهربان بیایید خرسگوی بلندری بین خواهران عزیز و مهربان ما برای خوشبختی کامران جان دوستی عزیز و مهربان ما دوستی قدردان ما انسانی بنهایت خاکسار عزیزان زیل من بار دیگر همه شما خوش آمدید میگویم و از زبان شاعر گفتنی هستم توتی به گلستان تو پر میریزد از لعل لبان تو شکر میریزد تو خود شکر و لعل لبان از شکر بار از خوش گفتنی تو قند و عسل میریزد کامران جان این لحظه بدونی برای تبریکاتی تو برای خوشبختی و خرسندی تو کی میسروید بلنگوی که برام می‌نازد به خودت بگوی کامران دید میسروید عزیزان زیل نظری خرسکوی بلندترین همه شمایان حافظی شناخته برادری عزیز و مهربانی ما برادری قدردان داماد عزیز و مهربان حافظی خویصدا فروخی فضلی دین میسروید کنی خرسکو دوستانی عزیز سروده های دلچسب فرخ جانکو برای خوشبختی عروس و داماد و خرسندی همه شمایان عالی قدر مرم از این نباشد تشکر زیاد رفتیم تشکر گل سه برگه پایان روز امشب بیابد زندگی آغاز امشب عزیزان مرحبا بر توی مایان در و دل بر شمایان باز امشب این دمی فیروز مبارک شود وقتی دل افروز مبارک شود مرحمت یار مبارک شود قسمتی سرشار مبارک شود اولا السلام علیکم دوستان عزیز مهمانان گرامی اجازه دهید از نام خود از نام اهل عائله از نام عائله میرزا مطف و رحمت و عروسی داماد نیکبخت دادر شیرین ما کامران جان و عروسی محترم بعد شما پیش هستم خوشبختی نیکنامی سربلندی و تمامی خوشی‌های دنیا رو تمنا کرده باشه از نام شادروان بچه عزیزم الفتوی از نام شادروان بابای عزیزم عبدالقهار میرزا مطف از نام شادروان تقاجان عزیزم ایناویدی تبریک کرده باشیم بگذار که همیشه خوشبخت باشیم مرحمت سرده برای خرسندی شما یک سرده و ایستان میخونیم بعد سرده رقصی خوش آمدید
переливая сурча из меня. Возле ярыка я помню впервые глянули эти глаза на меня. В небе блещут звезды золотые, ярче звезд, ярче твоих глаза. Только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. Только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. Где бы я ни был в пустыне безбрежной, море в горах с пастухом у огня, эти глаза неотрывно и нежно, не помогая, глядят на меня. В небе блещут звезды золотые, ярче звезд, ярче твоих глаза. Такие необыкновенные глаза. Только у любимой могут быть такие необыкновенные глаза. Мама собирается.
صد